دوستان سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو جدید و بسیار لذت بخش از پروسه بازسازی یه ماشین 74 ساله که همونطور که تو تصویر ملاحظه میکنید توی یه وضعیت بسیار بد، حدود 30-40 سال زیر آفتاب و خاک و بلایای طبیعی و اینا همه چی جون سالم به در برده تا این حدی که میبینید و شهریور 1382 توسط جناب آقای استاد نساج بازسازیش انجام شده که 2 سال هم طول کشیده. یک سری تصاویر و فیلم ها رو در مورد این ماشین توی این ویدیو با هم میبینیم. لطفا اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما به دوستانتون معرفی کنین، کانال رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم بزنید که نوتیفیکیشن براتون بیاد. بریم تصاویر رو با هم ببینیم. خب همونطور که میبینید این باغی هست در کرمان که ماشین به این نحو دهه ها رها شده بوده و اصلا وضعیتی که داره حاکی از اینه که اصلا ماشین پروژه ریستوریشن نیست، ولی استاد نساج با هنرشون تونستن این ماشین رو به این برگردونن که الان همه چیشو با هم بررسی میکنیم. ماشین کرایسلر ویندزر 1948 هست، سدانش، و این هم زیر کاپوتشه. فقط یه موتور مونده دیگه، نه کاربوراتوری هست نه رادیاتوری هست، هیچی نیست. طی این سالها کاملا مشخص دزدیده شده و اصلا این صحنه رو دیدن و نیت برای بازسازی یه همچین ماشینی واقعا دل و جرأت میخواد. طبق گفته های آقای نساج یه دیوار کاهگلی نزدیک ماشین بوده که توی همون سالها بر اثر باد و این حرفا میریزه توی ماشین و 300 کیلو خاک از توی ماشین خارج کردن. همونطور که دارید توی تصاویر هم میبینید و کاملا واضح هم هست، حجم بسیار زیادی از خاک از توی این ماشین خارج شده. میبینید دیگه خودتون اینجا حجم خاک. طبق گفته آقای نساج 300 کیلو و اصلا نمیدونم با چه دل و جرأتی اینو بازسازیشو قبول کردن، ولی تجربه ایشون شکست داده این ماشینو. همونطور که دارید توی تصاویر هم ملاحظه میکنید تزئینات داخل خودرو تقریبا شاید بشه گفت 10-20% سالم باقی مونده. این هم نمای عقب ماشین هست، در باک و چراغاش و یک سری از تزئینات، خیلی کم از تزئینات ماشین مونده. همونطور که میبینید زهای رو در و اینا هست و این هم نمای جلوی خودرو که کلا هیچ چیز سالمی توی این ماشین وجود نداره. توی این عکس‌ها که داریم با هم می‌بینیم سقف ماشین نه، هیچ چیز واقعا سالم نیست. اینجا پروسه ریستوریشن شروع شده. همونطور که ملاحظه می‌کنید گلگیرا رو دمونتاژ کردن، از روی خودرو باز کردن و دارن تعمیرات روش انجام میدن. این هم بدنه خودرو هست که داریم میبینیم به چه وضعی در اومده. کل قطعات بدنه خودرو از هم باز شده و در حال بازسازی هست. اینجا همونطور که میبینید رام خودرو، فایروال ماشین، همه جاش این ماشین ایراد داشته. یکی از روایت هایی که در مورد این ماشین هست اینه که این ماشین متعلق به رضا شاه بوده، ولی این قضیه تکذیب شده و گفتن که نبوده. پیشینه تاریخی ماشین منظورمه. اینجا ماشینه کلا یه شکل و قیافه‌ای گرفته، از اون وضعیتی که با هم دیدیم در اومده و با اینکه به همین مرحله تازه رسید آدم داره لذت میبره. اینجا هم که کلا دیگه آهن شده، حالا با چه تکنولوژی های آهن شده اینا. اگر از این ویدیو استقبال بشه و خوشتون بیاد من یه مصاحبه با آقای نساج که از افتخار این دارم از دوستانم هستن انجام میدم و از زبون خود ایشون پروسه بازسازی این ماشین رو بشنویم. خیلی لذت بخشتره، چون ایشون توی مصاحبه هاشون گفته بودن که خیلی از قطعات ماشین که موجود نبوده و نتونستن پیدا کنن رو ریختگری کردن
و با یه آلیاژ خاص تونستن کسری هاشو کامل کنن. این هم ماشین میبینین آستر شده و چی بود چی شد. کاپوت ماشین، آره این همون یه آقایی هست که داره روی جلو پنجره ماشین کار میکنه و توی عکس‌ها دیدید که اصلا جلو پنجره هیچ چیز تقریبا نمونده بود. اینا همه رو زحمت کشیدن، قالب ریختن همونطور که توی تصویر ملاحظه میکنید و ساختن براش. اینجا هم پروسه تعمیر موتورشه. خود آقای نساج توی مصاحبه هاشون گفتن که انقدر شمعای ماشین رو چون دزدیده بودن، انقدر حجم آب وارد سیلندرا شده که اصلا پیستونا رو مجبور شدن بشکنن و چسبیده بوده به دیواره سیلندر. در این حد موتورش فاجعه بوده. این هم خود جناب آقای نساج هستن. این تصاویر هم احتمالاً مال سالهای 82 تا 84 هست دیگه، یه چیز حدود 18-19 سال گذشته. و در نهایت این ماشینی که میبینید اوتپوت کار آقای نساج هست. و چی بود چی شد واقعا، کل پروسه‌ای که ما توی 6-7 دقیقه داریم با هم میبینیم 2 سال زمان برده به همراه کلی سختی های این کار که واقعا یه کار خیلی تخصصی هست. اون ماشین و این ماشین کردن، ماشینی که مال سال 1948 و واقعا احسنت داره این کار. اینجا یه عکس داریم که نوشته بازسازی این اتومبیل در سال 1382 به دستور آقای مهندس فکور یاس، رئیس وقت اداره میراث فرهنگی کرمان، زیر نظر آقای هاشم نساج کریمی، کارشناس اتومبیل‌های قدیمی و تاریخی آغاز و در مهر ماه 1384 به پایان رسید. این چیزیه که اونجا زدن. و این هم تصاویر دیگه خودرو هست که من واقعا دارم لذت میبرم که این همه زحمت کشیده شده و یه ماشین زنده شده واقعا. یکی دو تا ویدیو هم از این ماشین میتونیم بریم با هم توی یوتیوب ببینیم. این تصاویر من چند بار رد میکنم مدام شما ببینید که چی بود و چی شد. یعنی لذت داره واقعا. اون اینتریور ماشین که هیچی ازش نبود به این تبدیل شد. عکس‌ها رو من پشت سر هم چند بار رد میکنم تا شما بیشتر ببینید و متوجه بشید که چه زحمتی کشیده شده روی این ماشین. اینتریور ماشین ببینید چی بود و چی شد و واقعا این همه کسری رو خود آدم بخواد بدون خرید قطعاتش جبران کنه خیلی هنر میخواد. تمام اینا باید مهندسی بشه از لحاظ سایز و ابعاد و آلیاژ. اینم نمای صندلی عقب ماشین که اصلا صندلیاش شاید بگم 99% نابود شده بوده و این هم نمای عقب خودرو هست. شما لذت نمیبرین؟ من که دارم کیف میکنم. این هم جناب آقای نساج، هاشم نساج کریمی که کنار خودرو ایستادن. کات میشه اینجاش هست. یعنی انقدر از اینایی که ریجکت میکنم همونجا زنگ میزنن متنفرم. حاجی میبینی که ریجکت شدی چرا دوباره زنگ میزنی؟ شاید من دارم میمیرم. اینا نمیفهمن چی، اینا انسان یه دونه فیلم هم از این خودرو اینجا موجوده، میتونیم با هم ببینیم که اگر اشتباه نکنم بله خود آقای نساج پشت فرمون هستن و دارن این ماشین میدونن. و برای اینکه متوجه بشیم و فیلم های بیشتری از این ماشین ببینیم با هم بریم توی یوتیوب و سرچ کنیم ببینیم این چیه. 1948 کرسلر وینزر. احتمالا این آقا همین مالک ماشینه چون سنش هم میخوره. مشخص اصلا قیافش مشخص ماشین بازه. هیچ توضیحی هم که نمیده، فقط داره درا رو باز و بسته میکنه، شیشه ها رو میده پایین.
این آفتابگیرش چقدر جالبه، حالا نمیدونم که فابریکه یا نه. و آها صندلیاشم 3 ردیفه میشه. من فقط مجددا بگم نمیدونم که این ماشینی که تو کرمان آقای نساج بازسازی کردن که الان با هم پروسش رو دیدیم دقیقا این مدل هست یا خیر، ولی تصاویر که میگه همونه. فضای صندوق عقبش، فوق‌العاده ماشین زیبایی هست. خب بزنیم یکم ویدیو رو جلو که ببینیم چیکار میکنه دیگه. فقط درا رو میزنه جلو، سوارش هم میشه. چقدر ماشین زیبایی. اینجا سوارش. بسیار هم ماشین زیبایی. خب امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لطفاً کانال من سابسکرایب کنید اگه از این ویدیوها خوشتون میاد و زنگوله هم حتما بزنید که براتون نوتیفیکیشن بیاد تا ویدیو دیگه. خدا نگهدار.